چیز دور زن. مثلا پشمام و اینا. حاجی پشمان. مثلا وقتی میخوام بگم سیر، گاهی میگن شیر تو فارسی یک کمی معنی بد میده. مامه. همین مثلا عزیزم و اینا. ژاپنی خیلی خجالتی هستن و ایرانی پرحرف. حالا تو به نظر تو بیشتر ایرانی شدی یا نگین بیشتر ژاپنی شده؟ اصلا باورم نمیشه. خب برنج ایرانی رو میتونید با این چاپستیک ها بخورید، با این چوبای بیچاره نگین. خب با نگین آیا به تفاوت‌های فرهنگی هم رسیدید که همون تفاوت فرهنگی میان ایران و ژاپن شاید باشه؟ به مثلا شکل مشکل نمیاد، یعنی مشکل نمیشه، چون که مثلا من میدونم فرهنگ ایرانی آشنا شدم و نگینم فرهنگ ژاپن خیلی خوب میشه آشنا شده. و ولی گاهی هست مثلا نگین همیشه مثلا آهنگ ها رو خیلی بلند پلی میکنه. ژاپنی ها اینجوری نیستن؟ آره اینجوری نیست، یعنی ایران خیلی همه واقعا همه خیلی بلند آهنگ میزنن، مثلا تو ماشین، مهمونی، واقعا همه جا. ولی ژاپن اصلا اینجوری نیست. خب تو 8 ماه هم تو ایران بودی، حالا هم با نگین هستی هم 8 ماه تو ایران بودی، این تفاوت‌ها رو خیلی بیشتر دیدی. آیا باز هم چیزی میتونی برامون بگی از این تفاوت‌های بین دو کشور فرهنگی؟ مثلا ژاپنی خیلی خجالتی هستن و ایرانی پرحرفن. ژاپنی‌ها واقعا کم حرفن، راست میگی. چیزی که من خیلی دوست داشتم در ایرانی ها اینه که رابطه بین خانواده ایرانی خیلی قویه. خیلی ارتباط تو داخل خانواده خیلی قویه. خانواده اولویت با خانوادهشون با دوستاشون خیلی ارتباط دارن. شما هم خیلی خانواده برای ما خیلی جای مهمی داره. این خیلی دوست داشتم. این کاملا برعکس ژاپنی هاست. جدا؟ یعنی در ژاپن؟ آره. مثلا نگین مثلا هر روز به خانوادهش پیام میده، ولی مثلا وقتی من ایران بودم مثلا هفته یه بار حرف میزنم با خانوادم. اینم مثلا زیاده. ایرانی ها خیلی مثلا هر آخر هفته مثلا جمع میشن با هم و اینجوری و تلفن صحبت میکنم. خیلی تعجب کردم. اولین مشکل غذا بود. دومین مشکل چی بود؟ دستشویی. مشکل بعدی خیابونای ایران. حالا از شباهت‌های فرهنگی هم چیزی میتونی بگی که مشابه باشه؟ هم ایرانی هم ژاپنی بدبین هستن، مردم بدبین هستن. ژاپنی هم بدبینن؟ آره خیلی. حالا تو به نظر تو بیشتر ایرانی شدی یا نگین بیشتر ژاپنی شده؟ نگین بیشتر ژاپنی شد. جدا؟ من از روی ویدیوهاتون حدس میزنم که تو بیشتر ایرانی شدی. شما توی خونه با هم فارسی، انگلیسی یا ژاپنی حرف میزنید؟ کدومش؟ ستاش قطعیه، یعنی آره. تو زبان فارسی وقتی بخوای نگین رو صدا کنی چه کلمات، واژه‌های عاشقانه یا شیرینی میگی؟ همین اصلا عزیزم و اینا. فقط عزیزم و اینا. همین عزیزم معادلش در ژاپنی؟ ژاپنی نداره. اصلا عزیزم عاشقانه، کلمه عاشقانه خیلی کمه ژاپن. جدا؟ چرا؟
چون ما نشون نمیدیم عشقمون رو به همدیگر زیاد. جالبه، خیلی جالبه. یعنی کلمه واقعا عزیزم که تو اکثر زبان ها هست، در ژاپنی عزیزم هم نیست اصلا. باورم نمیشه. فکر میکردم که خیلی ابراز احساسات بکنید، ابراز احساسات نمیکنید، کلمه هم براش ندارید. خیلی جالبه، خیلی جالبه. خب پس تو هم فقط همین عزیزم رو شاید بگی، درسته؟ بیشتر نه. آره فقط فارسی میتونم بگم یا انگلیسی. به ژاپنی نمیتونم بگم. آره اوکی. بیچاره نگین دیگه زیاد نمیتونه. در مورد اصطلاح ویدیو زیاد ساختین، اون ویدیو هم دیدیم با هم، اما اصطلاح مورد علاقه تو همین الان چیه که بیشتر از همه خیلی استفاده میکنی؟ وقتی به فارسی صحبت میکنم خیلی میگم مثلا چشم فدای سرت، اینکه جگرت میخورم. یک کلیپی از گزارشگر فوتبال ایران آقای خیابانی پخش شد که به زبان ژاپنی سعی میکرد یه پیامی برای ژاپنیا بفرسته که متاسفانه خیلی مورد تمسخر قرار گرفت. من قبلا هم یک ویدئویی که به زبان آلمانی سعی کرده بود صحبت بکنه رو شنیده بودم. به زبان آلمانی برای کسی که سعی میکنه یه زبانی رو که بلد نیست بگه قابل قبول بود. حالا این کلیپ ژاپنی رو یه تیکش با هم ببینیم. いい試合見たいです。僕たちは勝ちたいです。この回僕たち優勝しますと、今日の試合楽しみにしていますと、でもイランが勝てますし、イランがチャンピオンになりますと。تو به ما بگو که چقدر برای یک ژاپنی این صحبتی که آقای خیابانی کرد قابل فهم بود؟ به نظرت اوکی بود؟ خوب بود؟ در واقع کاملا فهمیدم چی میخواست بگه. خیلی خوب نبود ولی قابل فهم بود. قابل فهم بود. همین قابل فهم بودن از نظر من قابل قبوله. خب بریم یکم در مورد سفرت به ایران بپرسیم. کجاهای ایرانو دیدی؟ کدوم شهرها؟ یعنی تا حالا خیلی رفتم از شمال تا جنوب. مثلا شمال رفتم به مثلا تبریز، رشت و اردبیل و اینجاها رفتم و مثلا جنوب رفتم بندر عباس، هرمز، اینها و البته اصفهان، شیراز، یزد و مثلا کرمان. خب خیلی جاها رفتی. جذابیت های این جاهایی که رفتی واسه چیا بوده اگه بخوای چند تا چیزو بگی؟ خب مثلا من خیلی دوست دارم مثلا مسجد شیراز، چون رنگشون خیلی خوشگله، زیباست و اینم خیلی دوست دارم که مثلا طرح مسجد توی همه شهر مثلا یه جوری داره که شیراز اینطوریه، شمال اینطوری، جنوب اینطوری و خیلی جذابه برام که میرم مسجدها. معماریشون متفاوته و همین برات جذابه. از این همه شهرهایی که رفتی تو ایران کدومش از همه بیشتر دوست داشتی؟ میگم اصفهان و شیراز، نمیتونم انتخاب کنم. خیلی هر دوتا خیلی دوست دارم. مثلا اصفهان خیلی دوست دارم، نصف جهان، نقش جهان خیلی دوست دارم، خیلی آرامش داره. یکم در مورد غذای ایرانی بپرسیم. غذای ایرانی و ژاپنی خیلی با هم فرق دارن؟ خیلی فرق دارن. خب چجوری؟ چون شما هم برنج زیاد میخورید، درسته؟ برنج زیاد میخوریم ولی گوشت خیلی زیاد میخورم.
تو غذا ایرانی و تو ژاپن کم، ماهی زیاده. ولی برنج ایرانی چقدر با برنج ژاپنی با هم برای تو فرق داشت؟ خیلی فرق داره اصلا. آره اصلا شبیه نیست، شبیه هم نیست. کدومش خوشمزه تره الان میتونی به اون بگی؟ هر دوتاش خیلی دوست دارم، یعنی بستگی داره. مثلا به وقتی غذا ژاپنی میخورم برنج ژاپنی بهتره و وقتی غذا ایرانی میخورم برنج ایرانی خیلی بهتره. خب برنج ایرانی رو میتونید با این چاپستیک ها بخورید، با این چوبای ژاپنی؟ نمیشه. کدوم غذای ایرانی رو از همه بیشتر دوست داری؟ بیشتر قرمه سبزی دوست دارم. کدوم غذای ایرانی هست که اصلا نمیتونی بخوریش، دوست نداری؟ اصلا نمیتونم بخورم نیست، ولی کمتر دوست دارم کله پچه و حلیم. دوغ چی؟ نظر تو در مورد دوغ چیه؟ دو اولین بار خیلی خوشمزه نبود برام، ولی یواش یواش خوشم اومد و الان خیلی دوست دارم. الان دوست داری میخوری. خوب. به موزیک ایرانی هم علاقه داری؟ میشناسی؟ آره دوست دارم. چه خواننده هایی رو گوش میدی؟ دوست دارم اندی هندی؟ 25 بند. در آخر میخوام در مورد کانال باحال یوتیوبتون بپرسم، چون خودم خیلی دوست دارم. چرا یکم ویدیو کم میذارید و قراره که چه برنامه هایی داشته باشید؟ کم میذاریم به خاطر اینکه سرمون شلوغه. هر دوتامون کار میکنیم و سعی میکنیم بیشتر ویدیو بزنیم، ولی وقت کم داریم. خب برنامه‌تون چیه؟ چون سبک ویدیوهاتون سبکی که من خودم دوست دارم، به زبان برمیگرده، به فرهنگ برمیگرده، چیزهای فان هم توش هست. دیگه چه ویدیوهایی میخواید بسازید؟ هدفتون چیه؟ برنامه‌تون چیه از این کانال یوتیوب؟ ما میخوایم صحبت کنیم در مورد فرهنگ و زبون و اینها، یعنی ژاپن ایران، تا اینکه ژاپن رابطه بین ژاپن و ایران و چیز بهتر کنه. خیلی امیدوارم که کانالتون خیلی رشد بکنه. امیدوارم که ویدیوهای بیشتری هم بذارید. ما که دنبال میکنیم. امیدوارم همه بچه‌ها برن حتما کانال شما رو دنبال کنن. خیلی ممنون. چون هر دوتاتون خیلی بامزه و ویدیوهاتون هم خیلی بامزه است، خیلی باحاله. مرسی خیلی ممنون. امیدوارم که بیشتر شما رو ببینند. مرسی از اینکه تو این مصاحبه شرکت کردید. خیلی ممنون. خیلی خوش لذت بردم. خیلی خوشحال شدم. مرسی. خداحافظ.